بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المحترم، امروز یک موضوع مهم، یعنی مومن آدم همین چیز با اعتبار شدنش و همین چیزا در رواجش برای رواجش حرکت کردنش لازم بودگی. یکی از موضوع مهم مومن انسان فراستش. آخر وقتنده قطار به آدابنده موبین نمونده به فراستی هم زیاده است. همون کسلی به فراستی رفته به ایمان و بردنش فقط نفهم سایم خلاص. مومن انسان فراست نقشنش فرسا میشد. با فراست معامله کردنش فرسا میشد. چونکه عکس ایننده به فراست ده خطا های، به فراست ده گناه های، به فراستی که مونده یک انسان لشل انجام ممکن، به فراستی که مونده یک انسان با آزار کام ممکن. برای همین از این علت برای گریختن چه کردن کار همین موضوع انشالله صحبت میکنم. الله تعالی قرآن کریم سوره حجر 75 آیت این چه گفتگی: استعوذ بالله ان فی ذلک لآیة للمتوسمین. یعنی همون پیامبرهایی که قرآن ذکر شدگی و ذکر نشدگی پیامبرها، همون ذکر شدگی پیامبرها دا حیاتشون قرآن کریم دا معلوم قصه ها آورده شدگی. یعنی قصه پیغمبرها معلوم قسم قرآن کریم دا حیات. همون قصه ها اشاره کرده قرآن دیگر میگوید که همون قصه ها دا، همون حادثه ها دا برای انسان های با فراست علامت ها هست. همون احوای مضمون معلوم میبردگی چیزها هست. گفته این آیت آدم های فراستناک احوای چیز اون چیز میگرن، احوای چیز عبرت میگرن. گفته معلوم ده اواساس. دیمت از آدم علیه السلام سرکرده شدگی موقعه ها، موسی علیه السلام، ابراهیم علیه السلام، یوسف علیه السلام، یونس علیه السلام، نوح علیه السلام، صالح، کدام پیغمبری که قرآن ذکر شد از حیات همه معلوم قصه آمد می، همون قصه به چیز نه، همون قصه به مضمون نه، یا که حیات ما دخلش نبوده چیز نه. الله هوای چیز همون قصه ها آن قوم هایی که آن پیغمبر ها چهل معامله کردن و از پشتین و ها چهل مصیبت آمد، چهل نیک آمد، از هوای برای عبرت گرفتنشان آورده. گفته پروردگار این آیات ده همون آمدگی آیات های همون قصه های مقصدش آورده بود. دیمت همه قصه هایی که ما خواه میشنم خواه میخونم، همه چیز همون مصیبتی که باز همون قوم ها اومد سبب هوای همون چیز، همون سبب ما دور شدن و حرکت میکردیم و همه چیز برای ما اگر همون ما متوسط یعنی صاحب جدا کننده حال باشیم بگریم ما و همه چیز منفعت میاد است. چرا صالح علیه السلام قومشون به این خیلی عذاب آمد، چرا نوح علیه السلام طوفان آمد، موسی علیه السلام به این سوا آمد، این نعمت. عیسی علیه السلام به پروردگار این خیلی معجزه سوا داد. همشان ده حکمتش
برای همین اولا برای فراست این چوک بلندش ایمان در کار. ایمان همه یک الهی کوچکی از ایمان این بسیار قوت میگیرتگی چیز این فراست سال میشد. کدام انسان ایمانش مستحکم شد رفتن گردگری و انسان فراستش مستحکم شد رفتن گیرد. انسان با فراست رفتن گردگری و انسان حالهاش طولش هم میگیرد. همه روشاش حرکتاش طولش هم میگیرد. هیچ کس آزار ندهیموند، هیچ کس با غیبت ندهیموند، هیچ کس با حالش با محاکمات ارنش نشهیموند. این همون صاحب فراست و دومیشدگی نعمت از ایمان گتگی سمشته است. تا ایمان مستحکم بشود به ملال غیبت کردن میگیرد، به ملال محاکمات هم میگیرد، به ملال خطاها دست نبسته کام میگیرد میکنه. لیکن اگر انسان ایمانش نخواهش برای دگری فراستش بر حمید است. دویم باید ببینید سوره صاد دست نهایت برای دیگر مرحب میکند. کتاب انزلناه الیک مبارکا لیتدبروا آیاته ولتذکروا اولو الالباب. صدق الله العظیم. ما این کتاب را گفته قرآن رسکی برای دیگر ما این کتاب را آیات خودش را برای شما تدبر کردن، از این چیز عبرت گرفتن، حیات خود برای جو کردن آوردیم. در این کتاب انده اصلاح های برای صاحب های عقل. نمک قرآن کریم انگی همون اصلاح ها همون چیزهای آگاهی ها آگاه شوتان احتاج شوتان گفتگی آگاهی های اول الالباب صاحب عقل ها میدانستید. هم آدم خونه برایت هیچی نفهمسه هم میگیم گو اکن اخیل گویمو مبادا قرآن ترجمهشم خوانده نفهمیده مونو مگری ما این آیت به نسبتا پروردگار همون فرمودگیش اینه این قرآن انده صاحب عقل ها و ذکر های نمونه های گفتی اما قول ما آن قرآن میشنیدگی بفهمه درجه انده عقل ما کامل نبوده است. این تنگر مونو این چیز حکم خدا. قرآن کریم انده از 50 تا زاید 51 تا باین جانده اخلاط نکنه فرمی تامی در باره این ویتن همین تامی گفتن فرمایش های اینه همون 6 تا آیت انده از 50 تا زوادش انده بیت کور فهمته جابده است. اخلاط کور فهمته جابده است. همون پایا انسان صاحب عقل شدنش با حرکت کردنش با اشاره میکند. انسان فراست با چند راه زیاده کشف میکنه. امام شجاع کوثری گفتگی عالم کرمانی گفتگی عالم هلیت الاولیاء یعنی اولیاء های سوی ذخیرش مغزش گفتگی کتاب انده از قرآن کریم و از حدیث ها از حیات صحابه ها گفتن 5 تا چیز آورده. یعنی با 5 تا چیز کتی فراست انسان زیاده میشه است. یکمش ظاهر امایم مثل باطن اما با سنت رسول خدا موافق کردن کتی. پیغمبر خدا چه راه میگشتن، پیغمبر خدا چه معامله میکردن، چه میشتن، چه با دیگه انسان معامله میکردن. نمود بیرنگو مونده سنت رسول خدا
شماد چه پرتر نمایان شماد دمک همین خیر همین درجه انده انشاءالله مؤمن انسان فراست ازش افتاد است. دویمش احکام های الهی کتی داره نتکت بردازد یعنی فکر مویا ذکر مویا با احکام های الهی کتی ترتیب بردازم مگری با احکام های الهی درن در نظارت کنم مگری این دویم انشاءالله سبب عقل و فراست امت زیاده میکنه است. خدا گفته که چیزا میگویم نگفتش نمیگویم چون گفتش میکنم لکن گفتش نمیکنم یعنی فعل ما فعل داخل ما از حد خدا با بیرون گتی نمایان نمیشده است. این دویم سبب باشه است. و سیمش چشم را از نامحرم پشتن کردی. همین چیزش بسیار به فراسته های ظاهر شده گرفتنش مسابقه ساز. کوچنده از نامحرم دوستایی الان سوالی تنها مونده با شما کدی یا میشه که تلفنتون دم نامحرم نباشه دیمت مونده سیوم سوی روحی می اومدگی فراست سیومش هم کشاگی سوی شده است. باشکم به ادابش موندنش همون چشمش با نامحرم کتی ارنش بدهش بده. و چهارمش مومن انسان نفسش با بسیار حواسهای نهادنش یعنی برای نفسش شده بسیار های حواس کارها و دودش نبافتنش خواهش با قناعت میگه درجانده یه تنی درجانگی چیز آمد می همه با قلبش قناعت کردنش با تحقیق کردن میشه. کرویش شدن نهادش شود کروی اومدن نهادش بیاد نفته اومدگش با بدگش با قلب ما با قناعتش میشه است. به قناعت شد ابشتین نارضایی میبرد ابشتین نارضایی ایمان ضعیف می شود بازم بیند که فراست گمش افتاده است. و چهارمش با لقمه حلال بلکه هم یحکمش بگیست بلکه چهارمش چهارت یکتش لقمه حلال است. بازار وقتنده همینه یکم با مونده بو امام خطا نمیکنه هر سی و یا جگه جگه مونده چهارمش لقمه مونده شبه شود واهی میشده حیاتمو سنتی تهجد حیات جماعت کندنی فقط کسب مونده اما خیلی کمکت قرنش میشه اینجا شده هوای با فراستمو پر نبودنش با حلاوتمو نه برای همین لقمانگی کسبانگی شبه چیز با اشبه چیز ما دور نشویم این نعمت ما نبرستیم. امام ابو حامد غزالی احیاء علوم الدین کتاب صاحبش دعوای بی‌فراستی و این آمدن
این اولنگی گفتگی ما علامه آخر زمان شیخ کرمانیه حسابی تفسیرشون بود. این بیشتر گذشتگی علامه های زمان امام غزالی درباره این کس که نوهای هم بروردن همه خیل اهل تصوف همه خیل رسول گفته ایمانانده همه گفتگی باید ما عقل باید احتیاط کنیم. گفتن که المخالط الضعفاء العقول تضيق العقل. عقلش ضعیف انسان ها که بسیار حزل مذاق کداشتن انسان عقلش ضعیف میکند. خدا و انسان عقلش ضعیف کده خلق کرد و یکی حزل مذاق کداشتن ما و یکمش باید تحقیق کده میشد و دیمش عقل خودمون مثل هوا بشنش از پروردگار طلب کنده میشده است. برای همین عقل ضعیف انسان ها که حاصل مذاق نکنید این چیز عقلتون ضعیف میکنه است. حیات مونده سر دیوانه شده بودگی انسان ها گابا کتا تلفون بزرس کده پتوفتگی انسان ها شتیم و های مسئله میکنم می یا خالقم یا مخلوق مسئله کسای ما همون سیرتنده همون شکلنده پروردگار همه خلق کرد همه همه خشنش خواهد می ما از پروردگار اتفاش خانسایی می ابندش می. برای همین این چیز دیمک حراست ما یا برفتنش به یک سبب بوده است. عقل ضعیف انسان ها کتی حضر مساق هدل ما عکس این بشده است. عقل ما زیاده میکده است هم صحبه شدن با انسان های صاحب عقل همیشه نمایا بهده وقتی زیادت مایا با این انسان های عقل ضعیف با محاکمش نیو شنیدن سخن های عاقل کتی اولش کنم اگری انشاءالله فراست ما عقل ما زیاده میشده است. ایمد یک دیگر های آسانش بده است هم صحبت عاقلش اختیار کردن. تحفة العالیه گفتگی ابو حامد غزالی کتاب شنده سانگی شنده پروردگار بندش به سه راه کتی فراست میتید یعنی سه طرح شدگه های همون انسان همون راه جستجو که روا دگری انشاءالله و انسان عقل میآورد. یکتاش ریاضیات یعنی با حرکت کتی این حرکت با سه طرح میکنده است. با کم خو رفتن بسیار کتاب خوندن عقل مشغولاتش با کتاب خوندن و طعام خورنده سیر نشدن. هر طعام خورنده سه یکی آشغازا مونه دگری عقل ما روش نمیده است. تو همون حلقه با آمده یک پیلا چون نمیرونجه درجه ده تمام مسیر شیون مگری دیمه این چیز که ما عقل ما زیاده کردن نیو عکسش با خدمت کردن کننده است. دیمه یک طرحی آسانه که این فرقی پروردگار ایماندار بم به ایمان بم زن بم مرد بم ولی بم فاجر بم میتید این هستی هم کتی هستی هم کتی رفتن میکن برای اینا گتناش ایمانش نباشدم خدا هستی همه کتنی انسان با فراست دموندن میگرد. دویمش خلقی فراست یعنی نسل هم فراست اصله نسله اصلش نباشد بچه نمویان میشد یعنی
نسل پاک. این نسل پاک تنبوی رمادو نسل مانده نوپاک ارنش باشه دگری برای نسل مانگی انسان ها برای با فراسته شدن نه مردنده نه زننده نسلشنده زنا علش نشش نکن زنا علشت و آدم کفانگشنده با فراسته فرزند تولد نمیشد یوش ها دنیا همه خیلی تیز رواج یافت همه خطا و همه گناه با راه آسان شد نسلتان خود مثل اصلتان پاک نگه داشتن خاصی می همه نامخلی نکنید اصلا نکنید برای با فراست نسل همه چیز در کار سانگش ایمانی فراست اینا بنده با عبادت می آمد با ذکر می آمد عبادت های مخفی کردی عبادت چشم انسان ها می نمودگی بروز شیران کردی همش نه خیسته دو رکعت نماز بخواند نماز نفل بود نماز نفل پنهان بود یا که همه ارتا میوند نماز خونده گری وای سست خونده آخرین همش اجرا میتید همه این فراسته به بیراموندگی اشاره جایی این با نمازهای درست نماز تهجد بود نمازهای مخفی بود عبادت فقط نماز بزن نفهمده بود کار عبادت آن چیزی که آن عملی که بنده پروردگار به نزدیک میکند همه چیز آسان میشد مولوی عبادتم روحی عبادتم جسمانی عبادتم روحی عبادت قرآن خواندن ذکر کردن این هم مخفیش نیست جسمانی عبادت نمازهای نفل و نمازهای امون فرضیت هم فرض نماز نداشت لیکن نفلش از چشم انسان پنهان کرده مولوی عبادت هم علاش مخفیش علاش مخفیش هم یک علاش مخفیش ما هم یک طرفی مچت ما پول گرمه بید یک دو مباز که نمش کسادم یک برادر آمده همین من کتیلش پولش کتی هم گفته نه دعا کن گفتن نه اعلام کن گفتن همین حقیقی عبادت مخفی میداد احسان مخفی میداد لو ششتیات کارش داد لیکن الان خیلی عبادت های مخفی نامی عمل فقط نکرده نامی عمل انده فقط ظاهره باشد و مخفی نباشد اگری و عبادت باید فراسته زدن نکرده است مشهور قصه های امام شافعی کتی امام محمد بن حسن نشان کعبانده طواف کردن و سایه‌اش دادن که یک آدمی مجلس آمد طواف کسود که ارگردش امام حسن این آدم برادگار گوی نگفتن امام شافعی ارگردش این آدم خود اوهنگر گوی نگفتن این انسان های فراسته جنب آیشته بلندشته دخیل شد اوهنگر می دورتگار می بعد طواف که شدن زمزمه خودو پیش این هوا ششت شناخ می نشناخ می این هوا نزدیک شد هماننده امام شافعی ما همه خیلی در کسب شما یک وقت مساوی بحث کردم و شما دورتگار می یا آهنگری بیفتگیم نه پیش آهنگر بدم و از منه کرد که دورتگار شدم گفتم یعنی حالش هم اصله یعنی این صاحب فراست ها همیشه خدا میتید که همون کدام کس انسان کدام اعضاش به چه خیلی تاثیر میکنه همه چیزا مشناخته درجه انسان با فراست میشته است
علم دور شو دگری مویام همون دستجنگی آنشش دیده فلان صاحب کسب و بهش بگیم کو یا که بسیار درباره سه کارتون دیگری دماغی همین چیز با عشقش بس بگیم کو انا میخوام اگر پروردگار حواست پرت دیگری انا میخوام از شکل انسان و انسان با بهدا متوسط میشه این غیب نه همین خیلی این صاحب فراسته اشاره شده است دیگه هم درباره حرمت اهل علم یک قصه بوده است یک شنوید ضرور فایده بیاد عباس بن عبدالمطلب یعنی پیامبر خدایا امک بچه شد همون کس پرسیدن شما کلام علمی پیغمبر خدا کلام میگفته پرسیدن جواب دادن که هو اکبر منی و انا ولدت قبل و امان کلام فقط من اوایل پیشتر تولد شدم خلاص دادم از آدم من کلام بوده گری کبر نشود گفته منونده و یا کلام فقط من از اوایل پیشتر تولد شدم خلاص دادم یعنی با خلاصت آدم دیگه انسان اهل علم از خودش بلندتر دونسته برکت میکند و من کلام بوده گری گپ گوشته میشه لیکن صاحب فراست تحریف است که و یا کلام نو من اوایل پیشتر تولد شدم خلاص پیامبر خدایا از خودشون یوش گفته من اون کس من کلانترم گفته که سخن از گفتن ناموس کردم تقوا کردن هم با حقیقتا تقوا با هم بشه دگری حرمت اسلام حرمت مسلمان ها حرمت اهل علم ها میشه حتی که غایبانه خودش کلامش هم گفته که انسان در حقیقت تقوا رسول میشه ها فلان جمی ها من چند سال خورد من ویا مکتب درس میدادم این کتی فقط ما کبر مویا نویا میکردیم خلاص پروردگار نگه دارد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين آمین الله پروردگارا سید العیامنا حج المساکن دعا میکنم پروردگارا دعاهام اجابت گردانی بیمارهای اهل اسلام با شفای کامل دی مسجد با جمعه و آمده استاده بیماری سبب کنید آنها انسان ها پروردگار شفاتی دیگه انسان هایی که ما سلامت شیم صحت شیم بیرون جمعه و جماعت بیرون گفته انسان ها پروردگارا همه انسان ها هم دیگه جمعه نصیب دار کنی مسجد خدمتش و عبادش و یکتن برادر ما حصه خوش کسایان ایله موندگی مسجد هم گرم میکنم گفته یک همت خیر شدن همه انسان ها پروردگارا هم کشاشکار هم فرزند های صالح همه دیگه همه انسان هایی که بنیت نیک هستن پروردگارا هیچ کس نامید نگردانی و صلی الله خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتك یا ارحم الراحمین